همونطور که گفتم کمتر از 5 ساعت و نیم، 5 ساعت و 23 دقیقه بیشتر تا ضرب الاجل دونالد ترامپ باقی نموده. در دقایق گذشته وزارت کشور کویت از شهروندان این کشور خواسته که از نیمه شب، یعنی 2 ساعت و نیم دیگه به وقت محلی تا 6 بامداد در روز چهارشنبه در خانه هاشون بمونن، نشانه‌ای روشن از اینکه کشورهای حاشیه خلیج فارس نگران اقدامات واکنشی احتمالی جمهوری اسلامی در ساعات پیش رو هستند. ساعاتی بعد از پیش از مهلت امشب، جی دی ونس درباره مذاکره با جمهوری اسلامی گفت ایالات متحده ابزارهای قدرتمندی در اختیار داره که هنوز علیه جمهوری اسلامی استفاده نکرده. اونها مذاکره کننده سریعی نیستن قبل از جنگ و اونها مذاکرات کنندگان سریعی نیستن الان. خب یه سری تأخیراتی وجود داره برای اینکه پیام از دست یه نفر به یه نفر دیگه برسه، ولی ما مطمئنیم که میتونیم پاسخ رو دریافت کنیم، چه مثبت چه منفی، از سوی ایرانی ها تا ساعت 8 امشب. امیدوارم اونها پاسخ درست رو بدن، چون ما چیزی که میخوایم این هست که این دنیایی باشه که گاز و نفت به راحتی حرکت بکنه و مردم بتونن خونه های خودشون رو گرم بکنن و اتفاق نمیفته اگر ایرانی ها دنبال تروریست اقتصادی باشن. اونها باید بدونن ما ابزاری رو داریم که ازش استفاده نکردیم و رئیس جمهور آمریکا میتونه تصمیم بگیره استفاده کنه و استفاده خواهد کرد اگر که ایرانی ها رفتار خودشون رو تغییر ندن. ویژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی، به ما پیوست. آقای کیان، همین الان که صحبت میکنیم میلیون ها ایرانی به خصوص در داخل ایران که قطع ارتباط هم با مابقی دنیا تقریبا هستن، در نگرانی و وحشت دارن به سر میبرن که در 5 ساعت و نیم پیش رو چه اتفاقی بر سر کشور خواهد آمد. بر اساس آن چیزی که آقای ترامپ گفته، چه چیزی به نظرتون در انتظار هست؟ با درود به شما و بینندگان بسیار محترم شما فرداد. به باور من آقای ترامپ دنبال این نیستش که یک تمدن کامل رو نابود بکنه. آقای ترامپ به دنبال این هست که یک پیروزی برای خودش ایجاد بکنه و میخواهد بگوید که من جمهوری اسلامی را بعد از 47 سال به زانو درآوردم. این خبری است که او میخواد پخش بکنه. یا هیچ احتمال من اینو غیر ممکن نمیبینم که به هر حال جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو باز بکنه. اون چیزی که الان آقای ترامپ روی میز گذاشته یک خواسته است: تنگه هرمز را باز کنید. و به باور من این غیر ممکن نیست. ممکنه که اونا این کار انجام بدن، ولی اگر اونا این کار انجام ندن، به باور من حتما آقای ترامپ به قول خودش عمل خواهد کرد. کسی نوشته بود که ویژن کیان علاقمند است که از بمب اتمی در ایران استفاده بشود. به هیچ عنوان. من هم به همون اندازه که دیگران نگران هستند از بین رفتن زیرساخت‌های خصوصی، منم متاسفم. ولی حقیقت اینجاست که وقتی هدف اقتصادی مورد اصابت قرار میگیره، این درد رو اول سپاه پاسداران حس میکنه. البته مردم رو تحت تاثیر قرار میده. مشکل بسیار بسیار متاسفیم از اینکه کار به اینجا رسیده، ولی مسئولیتش با کیست؟ مسئولیتش با حاکمانی است که برای چند روز، چون اینا خودشون هم میدونن فرداد کار جمهوری اسلامی تمام است. جمهوری اسلامی به هیچ عنوان امکان این که با این مردم به توافق برسه وجود نداره. این مذاکرات بین دولت‌های خارجی و جمهوری اسلامی نیست. این مذاکره بین جمهوری اسلامی و مردمشه و مردم به هیچ عنوان، به هیچ بچه‌هاشونو کشتن، به هیچ عنوان رضایت نخواهند داد. امروز همه دلواپسان بایستی گوش کنن به مردم ایران، ببینن اونها چی میگویند. اونها میگویند به هر قیمتی که شده، حتی به قیمت از دست دادن زیرساخت‌ها، ما جمهوری اسلامی را به زیر خواهیم کشید. این ملت ایران هستند. این پیروزی رو متعلق به خودشون میدونن. آمریکا و اسرائیل هم آنچه که در راستای منافع اونهاست انجام خواهند داد. این تطابق منافع ایجاد شده فرداد. من هم نگران هستم. من هم دلم میخواست که اینطور نمی بود، ولی مسئولش جمهوری اسلامیه. و اینم بگم در ضمن، آنهایی که دلواپسی میکنند و منتظرند که یک اتفاقی بیفتد که اونها یک بهانه‌ای به وجود بیاورند که آقای ترامپ گفته که عصر حجر، آقای ترامپ گفته که من نابود میکنم، یک تمدن نابود میکنم و نگران هستند، به خاطر بیارن که ما هم نگرانیم. ولی شما بروید با مادر کیان پیرفلک صحبت کنید، ببینید او چه میگوید.
ببینید خواسته او چیست. با مردمی که میگویند امروز میفهمم حاضریم آقای هر کیان، دردی رو تحمل کنیم و کاملا جمهوری میفهمم چه میگید آقای کیان. میدونم که احساسات الان بسیار بالا هست در همه طرفین و اصلا این لفاظی ها و رجزخوانی های جنگی هم کم و بیش عادی است، چه از سمت جمهوری اسلامی چه از طرف آمریکا. ولی واقع بینانه فقط میخوام از نظر فنی ازتون بپرسم، از نقطه نظر نظامی، با توجه به اینکه حکومتی که در ایران سر کار هست دیده های آخر و زمانی داره، خیلی حکومت عرفی بالاخره مثل مابقی دنیا نیستش که حتی نگران هزینه‌های زیرساختی باشه که بگه او دارن پلای ما رو میزنن، دارن تأسیسات ما رو میزنن، بنابراین ما بریم توافق بکنیم و تسلیم بشیم. چقدر فکر میکنید که حتی همین ضربات سنگین اقتصادی، اصلا فارغ از بحث احساسیش و هزینه‌هایی که ممکنه بر ایرانیان داشته باشه، چقدر ممکنه به تغییر رفتار حکومت منجر بشه، با توجه به اینکه به هر حال اونها به نظر نگاه‌های آخر و زمانی دارند و خیلی ازشون حداقل به نظر میرسه که نگرانی های این چنینی که ممکنه یک دولت عرفی در مابقی دنیا داشته باشه ندارن. اینطور نیست فرداد. من فکر میکنم که ما یک دروغ 47 ساله رو انقدر پذیرفتیم که خودمونم باورمون شده که این آخر و زمانی بودن تا آخر کار پیش میره. خیر، من فکر میکنم وقتی پول قطع شد فرداد، همه چیز به این نیروی اقتصادی، به این رشوه ها، به این تکه استخوان هایی که پرتاب میشه به طرف کسانی که انسانیت رو زیر پا میگذارن به خاطر یک استخوان، باستی دوباره بهش نگاه بکنیم. نه، وقتی که این رشته اقتصادی متوقف بشه، وقتی پول نباشه، وقتی آنهایی که تکه استخوان را دریافت میکنن ببینن که این امکان دیگر وجود ندارد، نیرویی که جمهوری اسلامی باهاش میجنگه تقلیل پیدا خواهد کرد. همینطور که میبینیم فرداد، نمیدونم شنیدید یا نه، بعضی از قرارگاه ها، بعضی از پایگاه های نظامی چنان فرار سربازان و رده های پایین تر صورت گرفته که سرهنگ و سرتیپ رو فرا میخوانند بازنشسته ها رو که برن نگهبانی بدن، پست بدن. این واقعیته. من فکر میکنم وقتی که خبرگزاری ها نیمی از واقعیت ها رو پخش میکنن، بله کارخانه سیمان را زدن، کارخانه فولاد را زدن، چه نیازی هست که پل را بزنن، چه نیازی هست که پتروشیمی را بزنن؟ نگاه دقیق تری که بکنن میبینن که در انستوپاستور سم تولید میشد، در پتروشیمی سوخت موشک تولید میشد. اون پل راه رسیدن به حفره‌هایی است که تجهیزات نظامی در اونجا وجود داره. میدونید، میدونم احساسات بالاست، ولی متاسفانه منطق هم پایینه. در عین حال باستی بپرسیم که چرا فکر میکنیم که یک پلی که تازه ساخته شده بود، هنوز حتی ازش استفاده نشده بود، باستی تخریب بشه؟ چون این راه رو باستی ببنده، داره میجنگه، داره سعی میکنه طرف مقابل رو تضعیف بکنه. راه درآمد این سپاه پاسداران جنایتکار رو ببنده. چاره ای نیست، دردناکه، ولی مردم ایران امروز تصمیم خودشون رو گرفتن با هر هزینه‌ای و امروز جایگاه نظامیان و نیروهای مسلح بسیار بسیار روشنه. یا میمانند و میمیرند، یا میمانند و محاکمه میشوند، یا به طرف مردم میان و اون وظیفه اصلی خودشون رو که حفاظت از مردم ایران و خاک ایران و مرزهای ایران هست انجام میدن. نمیدونم، شاید دیر شده فرداد، شاید این پیام، چیزی که شاهزاده رضا پهلوی امروز به نیروهای مسلح پیام دادن، شاید دیر شده باشه، ولی به هر حال ایشان اون وظیفه ای رو که متوجه یک نظامی هست به یاد اینها میارن و امیدوار هستیم که یک جو عقل، چون انسانیت که می‌داریم ندارن، یک جو عقل در وجود آنها، در مغز آنها، در مخیله آنها وجود داشته باشد که تصمیم درست را بگیرن، امروز پنگه هرمز رو باز بکنن و از این نابودی که آقای ترامپ راجبش صحبت میکنه جلوگیری کنن. اگر این کار نکنن، متاسفانه همونطوری که قبلا هم گفتیم، شرایط بسیار بسیار سخت خواهد بود و این مرحله از نبرد مرحله بسیار دردناکی خواهد بود. فردا